ای مادری که هستی پشت و پناه فرزند، بر دوش خود بگیری جرم و گناه فرزند. از بس که مهربانی در این جهان فانی، هرگز نخواهی دیدن روز سیاه فرزند. هر شام و هر پگاهی داری به دل تمنا، بی رنج و غصه باشد شام و صباح فرزند. فرزند اگر گاهی بر جان تو جفا کرد، اما همیشه هستی پشت و پناه فرزند. یک لحظه از کنارش مادر اگر جدایی، بدهد تو را مشقت دوری راه فرزند. هر صبح و شام و خفتن دو دست بر دعایی، زیرا دعای مادر باشد سلاح فرزند. ای کاش تا که هستی، ای کاش تا که هستم، دیدار تو نباشد دور ز نگاه فرزند. بگذار خداوند همه مادران رو به دیدار فرزند میسر گرداند.